بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، خدمت یکایک شما عرض ادب و احترام و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با بحث معجزاتی که برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاده است در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته به گوشه ای از سفر هجرت سرور بشریت علیه السلام اشاراتی داشتیم و به داستان و ماجرای رسول الله علیه السلام و تشریف بردنش به خیمه ام معبد مسائلی عنوان شد برای اینکه رسول الله علیه السلام در این سفر قبل از رسیدنش به مدینه به خیمه ام معبد تشریف بردن جهت استراحت و میل در واقع آبی و یا غذایی و یا شیری بالاخره. و در همان چادر ام معبد در واقع همون معجزه اتفاق می افتد که یک گوسفند لاغر و بیمار و عاجز و ناتوان به یک گوسفند پرتوان و پرقدرت و سالم و تندرست و شیرده تبدیل می شود. در این مورد به طور کامل در نشست گذشته مباحثی عنوان شد. رسول الله علیه السلام پس از اینکه خیمه ام معبد به اتفاق یار غارش ابوبکر صدیق رضی الله عنه و عامر بن فهیره و عبدالله بن اریقط خیمه ام معبد را به سمت و سوی مدینه منوره ترک و رها کردند، رسول الله علیه السلام به مدینه منوره رسیدند. با استقبال گرم اهالی مدینه که انصار رضی الله عنهم می باشند مواجه شد. پیامبر علیه السلام الان به مدینه تشریف بردند و مستقر شدند و در مورد ابتدای رسیدنش به مدینه و انتخاب و اختیار اقامت و برای اینکه در اونجا باز هم معجزه دیگری و یا یک اعجاز نبوی دیگری اتفاق می افتد در مورد اقامت پیامبر علیه السلام و اینکه پیامبر علیه السلام اشاره میکنند به وسیله سواری خودش بر اینکه دعوها فانها مأموره خلوا سبیلها فانها مأموره، یعنی اون را ترک و رها کنید، این مأموریتی داره از جانب الله واحد عز و جل. و باز هم در این مورد هم در نشست‌های گذشته اشاراتی داشتیم. الان پیامبر علیه السلام به مدینه رسیدند، اقامت گزیدند. حال رسول الله علیه السلام پس از اقامتش در مکه که مدت 13 سال تمام طول کشیده بود و در چندین مرحله از همان ابتدای بعثتش مراحل دعوت پیامبر علیه السلام به چند دسته تقسیم می شود. اینجاست که رسول الله علیه السلام اون مراحل دعوتش در مکه سپری کردند. تعدادی هم از اهالی مکه از طبقه های مختلف یا از قشرهای مختلف جامعه، از قشر زن، قشر مرد، قشر کودک، قشر جوان، نوجوان، بزرگسال و قشر ضعیف و قشر فقیرش و قشر در واقع ثروتمندش، از تمام اقشار جامعه افرادی تک تک روزانه به رسول الله علیه السلام ملحق می شدند و به رسالت پیامبر علیه السلام ایمان می آوردند تا در نهایت مشرکین قریش از مشاهده گرایش اهل مکه به دین پیامبر علیه السلام که از دیدگاه اونها دین جدیدی می باشد و از دیدگاه مشرکین قریش این دین برخلاف دین آبا و اجدادشان می باشد
و از دیدگاه اونها این دین دین جدیدی است و یک نوآوری است و یک بدعتی است و یک در واقع انحرافی است در جامعه داره شکل میگیره. این دیدگاه مشرکین قریش است. اما دیدگاه اسلام، دیدگاه قرآن کریم و دیدگاه رسول الله علیه السلام چیزی دیگری است. پیامبر علیه السلام فرستاده شده است تا اینکه این انحراف و این گمراهی ها و این ضلالت که در الان مکه شکل گرفته اینها را اصلاح کنند و یک نوع نور و روشنایی به مکه تزریق کنند. حال مأموریت پیامبر علیه السلام مأموریت عدل و عدالت و نورافشانی است، اما دیدگاه مشرکین قریش و با توجه به اون آداب و رسوم مشرکین قریش که سالیان سال در جامعه مکه شکل گرفته در واقع چیزی دیگری می باشد. اونها به آلهه مختلفی، خدایان متعددی پناه میبرند. اونها معتقد بودند به اینکه این خدایان ما را به خالق نزدیکتر میکنند و بت‌های زیادی در مکه مورد تقدیس اونها قرار میگیرد، برای اونها سجده میکردند. عموما پیامبر علیه السلام الان مأموریتی یافته که این کجروی ها را اصلاح کند. حال پیامبر علیه السلام با توجه به مسلح بودنش به قرآن کریم و مسلح بودنش به اون بلاغت و فصاحت، اینجاست که از همان نقطه شروع دعوت، از همان ابتدای بعثتش علیه السلام، افرادی به رسول الله علیه السلام از جمله اولین افرادی که به او ملحق شدند علیه السلام ابوبکر صدیق رضی الله عنه که در اون شرایط سخت به پیامبر علیه السلام ملحق شدند. عموما پیامبر علیه السلام در ابتدا مأموریت یافتند که دعوتش سری باشد، بعد دعوتش بین اهل و فامیل و خویشاوندان باشند، بعد علنی شد. و این مراحل پیامبر صلی الله علیه و سلم با توجه به مأموریتی که از جانب الله واحد عزوجل دریافت میکنند تمام این مراحل طی نمودند. در نهایت مشرکین قریش انواع و اقسام فشارهای روحی، روانی و فیزیکی بر پیامبر علیه السلام و بر طرفداران پیامبر علیه السلام اعمال کردند تا اینکه بتوانند از جهت پیامبر علیه السلام از این مسیر دعوت باز دارند و از طرف دیگر مردم بترسانند که به او ملحق نشوند. اما این نقشه جوابی هم نمیدهد و متوجه میشوند که تلفات زیادی میدهند. یعنی اینکه روزانه افرادی از میان اونها، از خدمتگزاران اونها، از فرزندان اونها به دین رسول الله علیه السلام ملحق میشوند. پس از گذشت یک دهه کامل اینجاست که در نهایت شروع کردن به طرح یک نقشه‌ای که تنها راه حل این است که پیامبر را ترور کنیم، اون را نیست و نابود کنیم و اون را به قتل برسانیم. و اینجاست که پس از گذشت 13 سال در مکه مشرکین قریش به اتفاق یکدیگر کنفرانسی تشکیل میدهند، یک جلسه فوق العاده تشکیل میدهند که برای اینکه پیامبر را به قتل برسانند. از قبایل مختلف، کل قبایل مشرک قریش جمع شدند که در واقع یک قبیله در مورد خون پیامبر مسئول نباشد، یک قبیله مورد قصاص قرار نگیرد. یعنی اینکه کل قبایل در خون پیامبر علیه السلام شریک باشند تا اینکه در واقع یک قدرتی باشند، اباحتی داشته باشند، تا اینکه از طرف این نوع دینان که به پیامبر صلی الله علیه و سلم ملحق شدند و یا اینکه از طرف خانواده و خویشاوندان پیامبر صلی الله علیه و سلم قصاص و یا اینکه مورد محاکمه
و پرسجو چه قرار نگیرند. اینجاست که تصمیم قتل پیامبر علیه السلام طراحی میکنند و اینجاست که هجرت پیامبر علیه السلام اتفاق میافتد. در این شرایط پیامبر علیه السلام اجباراً و بنا به مأموریتی که از جانب الله واحد عز وجل دریافت میکنند مکه را ترک و رها میکنند و همانطوری که در نشست‌های گذشته عنوان شد از همان نقطه آغازین خارج شدنش از مکه تا رسیدنش به مدینه در این سفر چند روزه معجزات زیادی برای پیامبر علیه السلام اتفاق میافتد. حال پیامبر علیه السلام اون 13 سال دعوتی که در مکه داشتند در مدینه هم ادامه میدهند. پیامبر علیه السلام مأموریت یافته که مکه را به قصد مدینه ترک و رها کنند به قصد هجرت تا اینکه از شر مشرکین در امان باشد و مأموریتش الان منتقل شده به دعوت در شهر دیگری به نام مدینه. پیامبر علیه السلام الان به مدینه تشریف بردن و در اونجا کم کم شروع کردن به تشکیل حکومت اسلامی. در مدینه دیگر پیامبر علیه السلام به اتفاق اون مسلمانانی که در مکه بودند و به اتفاق اون مسلمانانی که در واقع در مدینه بودند و به او ملحق شدند الان از یک قدرتی و ابهتی و یک نیروی پرتوانی تشکیل میدهند و اینجاست که شروع کردن به تشکیل حکومت اسلامی و از اولین گام هایی که رسول الله علیه السلام در مدینه برداشتند این است که اولین کاری که پیامبر علیه السلام در مدینه داشتند شروع کردن به ساز و ساخت مسجد. اولین اقدام پیامبر علیه السلام ساختن مسجد بود و پس از این شروع کردند به کارهای دیگری از جمله بین ایجاد برادری بین مهاجرین و انصار، یعنی اینکه اون افرادی که همراه رسول الله علیه السلام از مکه به مدینه مهاجرت نمودند الان چه افرادی که قبل از هجرت رسول الله علیه السلام، چرا که در این مدت 13 سال دعوت پیامبر علیه السلام از همان ابتدای بعثت هجرت برای چندمین بار افرادی که پیامبر علیه السلام ملحق شده بودند یعنی اهل مکه برای چندمین بار هجرت‌های مختلفی داشتند. افرادی به حبشه و به دیگر شهرها هجرت کرده بودند و افرادی به مدینه هجرت کرده بودند و پس از هجرت پیامبر علیه السلام باز هم افرادی به پیامبر علیه السلام ملحق شدند. الان افرادی که از مکه به مدینه مهاجرت کردند چه قبل از پیامبر السلام چه همراه پیامبر و چه بعد از اون به اونها مهاجرین اطلاق میکنند و از این بابت در قرآن کریم آیات زیادی داریم که در مورد مهاجرین و انصار سخن میگوید و جالب اینجاست که در کل این آیات کریمه در ابتدا مهاجرین عنوان می شود والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار. تمام آیاتی که در مهاجرین و انصار سخن میگویند در ابتدا الله واحد عز وجل مهاجرین ذکر میفرمایند و این دلالت بر این دارند که مهاجرین نسبت به انصار افضلیت دارند، چرا که مشقات بیشتری، سختی‌های بیشتری متحمل شدند. و جالب اینجاست که خلفای راشدین و عشره مبشره کلاً از مهاجرین می باشند و اینجاست که این فضیلت و این خصیصه بسیار بزرگ برای مهاجرین در قرآن کریم توسط رب العالمین قید و ضبط شدند. والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان
رضی الله عنهم و رضوا عنه. چقدر جالب که الله واحد عز و جل از این گروه، از گروه مهاجرین و انصار اظهار رضایت نموده است و خوشا به حال اون افرادی که الله واحد عز و جل اعلام کند در کتابش بر این که من از این گروه، از این افراد، از این دسته از افراد خوشنودی خودم اعلام میکنم. پس افرادی که از مکه به مدینه مهاجرت نمودند به اونها مهاجرین اطلاق می شود و افرادی که از اهل مدینه می باشند و ایمان آورده بودند و در واقع اسم و نام صحابی به اونها هم اطلاق می شود، به اینها انصار اطلاق می شود. حال بعد از سفر رسول الله علیه السلام به مدینه منوره، اینجاست که انصار به خوبی هم از رسول الله علیه السلام و از هر مهاجری استقبال میکنند و اینجاست که رسول الله علیه السلام پیغام مهمی داشتند برای مهاجرین و انصار و شروع نمودند به اینکه ایجاد برادری بین مهاجرین و انصار. ای مهاجرین و ای انصار، امروز شما تابع یک دین هستید و پیرو یک پیامبری می باشید. پس اینجاست که نسبت به یک دیگر ایثار داشته باشید، از خودگذشتگی داشته باشید، کم و کاستی های یک دیگر را جبران کنید، برادر یک دیگر باشید. و اینجاست که مسائل زیادی اتفاق افتاد و چیزهایی که در روایت ها و در کتب تاریخی مسجل شده برای اینکه چگونه انصار بنا به فرمایش رسول الله علیه السلام از برادران مهاجر خودشان به خوبی استقبال کردند و سعی کردند و وانمود کردند برای مهاجرین که فکر نکنید که امروز شما مهاجرید و یا فرد غریب و بیگانه هستید و یا اینکه به لحاظ مالی کم و کاس دارید. ما برادر شما هستیم. و اینجاست که یک نوع برادری، اخوت عجیبی بین مهاجرین و انصار بنا به فرمایش نبوی علیه السلام اتفاق افتاد. اجازه فرمایید همین مبحث اخوت بین مهاجرین و انصار به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.